یا امام رضا فدات شم، فدای صحن و سرات شم، فدای ایوون تلات شم، دلم برات تنگه، فدای کبوترات شم، فدای لطف و عطات شم، فدای اون زائرات شم، دلم برات تنگه. میشه کاری کنی منو یاری کنی، زندگیمو آقا تو خدایی کنی. دوست دارم صدات کنم تو هم منو صدا کنی، دوست دارم